Git. یا مرا نزدیک خواهم باش مانگا خیلی تشنشه. Git. این مخصوص شونه دیگه شما غذاشونه همین چی پیغنم سکنم اپراتور سلام خوبی سلامتی خیلی ممنون دست در بهتری؟ خوبی؟ با دیگه چند بهترم با میتابریسی من چه هم هی اونجا که فعالیت داشته بود شاید نشسته کنی گویتی راست نام مکیلی علیه باشه خواهی نداره که ما چون چه؟ هیچی دو پیغنه چه موسیقی تیلی علیه این مقایی زرگاه تو بردمه؟ دست در نکنه اینا جوش دم پایین آوردن تو دارگرد؟ باش کتاب هلن السا بیاین دست در نکنه دست در نکنه خیلی چقدر خوشگلن اینجا هلن دست در نکنه آقای اپراتور خوش سلیقه هم دارم بانجا ایلیتس داره زرد انگیزی آقای اپراتور زیر رنج زد تو نظر چردی خیلی خوشگلن دست در خیلی نکنه خوشحالی بود حتما بیاین ما بیاین ایشا دقیقا نسی خرگوش تو زد پای آسه سی خواهیم بخورم این پرغنه چیانسی تیریه راستی درخواست پانک هم دینه دو سرگه آماده بیاد اون تا اول ما باید سعی کنیم پایش یه جوری درست کنیم ولی دقیق آدم نونه مثلا پایلش چطوریه چه جایی رو درست کنیم مثلا از چه فاصله اینه من زنی نزد قشنگ گم پیام فرستم سیت بشوید پیام دارم نه پیام نه انده کور راستش حالا یه چه مشورتی کنیم با حال یه جای بودم چه لیلا آوی براتش نه متاسفانه نفرستاد داده را بتا چند دقیقه در نفرستم یه سکوشو بزنیم تا اوسا یه پیامه که اشباه مگم پس چیه پیامه اش بده ببینیمش کورو چه این بروان ها با منیمش یه جای چه هم ماشین بیادش هم شیف داشته بود چه او تو خیتی تو نباید باشه میزید درست بخواین داغش کنیم اینه بعد هم شیر داشته بود چه او بیام او پیا کنه من هم شیر داشته بود چه او بیا سیخمون درست حالا گوی ننیم شروع کو قسمت رو بالا شنجل زن کنیم ایول ساعت شنگل که ما چونکو بیزمتی دست در نکنی بابا دم پایر با هلن السانی کنین بیا بوینشو هی با ندی خرگوشی ها بتا بشو که بتا یه غذا راست سیکی نه بخش شرمنده اول یه غذا که تو نکتهش یه روان خواهم فیلم مردار زیاد با کتوت زدش ره میتونه براتش میاره غذا راست سیش ولی نچهش تشگی ندار عجله نکن اودمش عجله نکن چرا یکی
این دا بیام یه نشک تمیز توشون رو دست در نکنه حالا تا بریم بی زحمتی این نباتو تا بریم شنگ هلن ایلسا ایام بیام ما بین اومد درد جا اومد رام کله نه مال ایدین آقای اپراتور سیتی سیش ادی سیوشی آقا ممنون خواهش کنم از دنبال سلامتی انشالله که مبارکی احساس چه رنگیه؟ زرد اشتباه زرده. اشتباه چه؟ پا اشتباه نگه از اون ماره تو بود ماره خوشیله؟ هر دید قشنگ ها؟ اندازه شو خوبی اندازه چند نه خب آقای اپراتور اندازش نزیبی یعنی از قبل سی هم زیت هم پلچی چی نه بودی نه دیگه چیز زیاد قشنگه ایسا رابرا ای خیلی خوشیده وای چلا اینجا هلین زیاد چی بهتره هلین خب بچه ای باید همچینه بود اینجا هلین قشنگه عزیزم خوبه؟ ها؟ مبارکه تو به دست تو نسیلی من داخل آقای اپراتور بی زحمت بی زحمتی یه چنه؟ شیر آورده مثل که شیر نوشه تو چه خیلی آرو فقط سورپرایزی هلین ایلسای بلالی عوضی بلال و شیر برنزو این چه دیشا دوست دارین؟ آن روز علی آوردش سیک جانش کورت تقریبا مد نظر تونستان چی؟ چه لیلان بیا ایرو مثلا پردیش بیسه تینش هم میش نبود درسته. کناره هم بود الان مثلا یه تو نه اونو دونیت اونو چه همون میش او شیرت این شیرین بزنی سرش آها. او کنی پای درخت پای درخت. حالا اونو نه نتایزی اونو بیفی کنی اونم بازم همیشه نیغم بیفو شیرین هم تعمه شیرین باشین یا رد تا هم بود تا نزدیک شیرین خیلی زیاد شد نه خوشیده هم نیازه شیرین نمیسونی نه نتایزی شیرین باید ایشون دیگه زن کنی ایرو داری او ایشون دیگه کنن زن کنی ایرو مثل ایکونه صاف کنی صاف کنی چه پشتش پایش که پور قرار بگیرتن تاثیر خب تا ایشون دیگه زمین اورو که وی بیابرن نی یعنی که بیا نیرا باید لیران ایری بیسه اویرو کنی منش ای پای دوتا پایشو باید میرو دوتاشو میشه مثلا زای دوتا پایشو رو بود دوتاشو بالا نبوشه لیران نتره اونا کنه منش متوازی با یه حساب ما باید اولی شنگیله بردن ایور شنگله با این کنی ایجا ایکنم با صاف کنی بکنه درست کنم بکنه او خاک بلندش رو برام دومن صاف شکنم با واسه دیگو لیران بیا ایرون چون یه جای دوتا پاش بود یه جای دوتا پاش زیاد کنه نخور ولی کنم با داریم کنم با که نردیم برسی اوه چیزی کنه برده بودی اوه سوسه پاش نیکنه در فی لواسی خدا ایلند رخم تو چی داشت یعنی او دقیقا خوبه یا گوی منشی چرا گوی دقیقا گوی تانچه گمری میری تکار او جیل نویسی اوسا ترسان منی بیرو لیلان اویچیا اوسا بگو بالای مثلا با لیلان بالای بالای تانچه قرار او خالی بود او خالی بود یا با همیشه هر وقت جاسه بود اوش کور بود یا اگر بخواه منیشی رو بغلش بیسه ای ترکنش منش ای فهمی دوست مثلا پشتش بزنید سن دومنتر نی بود در رسم باغ دومنتر نه نیرم باقا در تا ایکون با تا داشت ایش اینجا باید زن کنه ایکون هم باید داشت زده تا کار سخته نه چاره نی بلند خطه نایس داری بیارم ولی خب باید مثلا ما زاشا راست کنیم
چیز پیا بیارش خیلی میتونیم خصوص زادش کنیم کدوم؟ چون اینش جکویه چونی بزارش باید ازش راست کنیم چنجی هم اندازشون نه 10 بار پیام اجرام اندازشون نه یک انداز دارن الان تا تو بخوای شنجی رو زن کنیم تا هم شنجی جمع کنم کونه صاف کنیم بینیم همسه مثل پایش هم با این راست با بروش راستش نکن با برزی کنی راستش کنیم با هم چند تا سنگ کمی نه هم چند تا سنگ دستم من پایش سقدی بود من پایش سقدی بود نه اینکه محکم بود نه کافی مردانی بود پایش هم بلند هم بود که حداقل مثلا بریزه با هندایی بلند با حداقل هندایی بلند حداقل چه چیزی رو بشوریم یا 10 چیزی خدا شوش هر کانتینه راست کنی آشپزخونه نه هم درست و میخواه خود درس رو بشی بری کله نگاه این هم راحتری بود راحتی بود شاش بترسیم آشپزخونه همی آش میدیم باید آشپزخونه هم راست کنی باید گشته هم بیاری گشتش هم علت جانا راست کنی جایی داریم پایرنا دیده شنیده بخیلی چند ساعت کنیم برای استراحت و خیلی تا رئیست پایی و هی کاری کنیم بچیم استراحت کن دوم ندنی چند ساعت کنیم آقای اپراتور من از اونم که چیشه شده این چی بینیم
ده کمک مایسی حلقه ایشه با ما چه با ما خب ساختش مثل تفنگ کاری نخواهی چش نه همون رو حیث کنه جوش بذار جوش No casi, Williamson, vos podrías así de... Algo. Answer. خب بفرسته پیامش بفرسته گوشی تا برم دوردوم جایستک کار نمی‌افتاده زمین Hederiş? Bobinho zemiz bas. Yani düşerli bir spor. O olsun ha. Şöyle ters doğrudan seri şu. Hiç fenomen bir sayı şey bir şey. Şimdi mesela Sen de saygı. مثلا اینو نوزش آره یکم سنگین بود. مسیره
نوری هستن نه؟ پیچ هم دارم. خوب. اینا پیچ داریم. من تا پیچ بودن پشت. این زیبا ناشتیم؟ زیبا یکی هم داریم همین. کم کن ها؟ غیره؟ البسي غير؟ باقي دستیرنه میگم نام کرو دستیرنه گمش شده تو هم پیجل همون هم باید بیان ندارم تو هم پیجل رو میستونی میارم چند تا پیس نیاز داره؟ دوتاش هم باشه دوتا پیس داره یا این ها باشه پیسوشی به دست بینش کنید من پیسی هم باید بودم اصلا باز نکنم خب رنگشی ما تو یه کار می‌آخری برای گل رنگ شاید باید بتراش کنیم نه جواب مال رنگ یعنی بود؟ آه جفتش دست پایین نشون ولی نه فکر نکنم بود نه رنگ رو آزم نه یه بشه میگیرش هستن یکم بشه کلوفت این طریقه نه؟ یه چیزی خواهد ناریتر بود درشم اینو بیشتر با بازار هم تصویر کلوفتی زرده خب از اون سابشتا چه بود؟ با اون سابشتی همین نمیود با سابشتا چند دسته بیه چه بودیم؟ یه تا بود دست من من بشم جایی تحصیل هم ندارم در جنس دوشتی خب چند؟ کنم؟ نه ها؟ زیادت شد گوشش گرد چاگوش چند؟ چون دیگه نیست سازیون درش ولی همون جوشن نمیشه به چند از اون سابشتا آبتون نیست اون دفتر زحمت بیا سابشتا هزینه شده خیلی زیادی بود هزینه شده هرچی بی نه مثلا گم تقریبا هزینه شده بالایه در حال حاضر چون کمن زیاد نیم درست بیارش نه زیاد نیم بینه کم زیاد ولی یه حالا درد سرمش این وزنی بود؟ وزنی بود یه تا پیس شیره نه درست پیزت باید باز بکن تا دستیره اون قرار بگیره اون باز نیمون اون باز میشی تا پیسشی داریم شاید پیس میشیش مناسب تا ساعته خب از آن ساعت شو دردم
میتونیم میکنیم کلا میتونیم خب تمام فاینا بعدم شکرینه نه تو پسین یا همون دور بود دیگه دو تا نبود خب لازم خب شاید میبینی سخته سرشیگی ساختمون تازه چرا داره لازم نکن آبیدار نیست سرماش تا این بزنات یه توی هم بیا تا نه توی ماله بشی توی ماله دوست تنگی اما هادی هم چی یا اصلا یه واقعا چی بخوره توی ماله مغازه بازه مغازه بازه توی ماله شراسه فرصت سیترال بولیش توی رو پشت ماشین رو قشنگ خانه تو صف میبر راحت بود راحت قدم به قدم نزدیک‌تر این قدم به قدم همین پیانو بیاری دیر میمون خوب کنم اوینه ای بار روی آنی بود چه بچشیش دونیزه سیچه او پشت بخین باشه رمینی مثل تایزش هرکنین درست با لوله آنی بود لوله داغی بود لوله فلزی اینکنی الان رام اون چه شخصان با هم فچه رو پما بخیم پیانو به لوله پلاستیکی بچشین باید چه تجربینی؟ تجربینی داغی بود داغی بود اصلا لوله باید یه باشه همون نوعی باشه سنجی باشه چینی هم اوساس نیست اصلا این لوله پلاستیکی این کنیم مثلا چه مزیتی نسبت به لوله فلزی داشت دیگه لوله پلاستیکی خزاریدن در لوله پلاستیکی چشیم نه یه رسانه‌ایش خیلی قلیه درست بله فهمیدم متوجه بودم سیاهی لوله پلاستیکی ولی خب آیه کوری ها درسته پس نتیجه اینه باید لوله فلزی این کار لوله کنیم فلزی بیزه این باشه چینی انجا کنی مثلا یه باشه اینو با بدونی چی نسبی سیسی باید نسبی چندی تاییدش یکیم تایی داغ درسته هم هست چی کارشن کو کپسول بافته نی بود هم نسب بهتری آیا ریزی باشه چی نسبی هی و بعد هم مدار توزیدی سیه اینی او چشید چون چه خب ما پشت دستشویه خب بعد همون پیاز داری بیا بشوریش همون لوله فلزی نه فکر کنم باید نه ما باید بوشه نبودیم یعنی همون جوش بین این کلیمه هست خب علیه شو کلیمه یکی دیدی بیا بریم هم نه همون یه تیکه فلزی بسه ده نه تصویر یکی ایدی مایری یکی هم ایده بارا کنیم با فشر کنیم یا با یا اوجهی داریم که لوله فلزی هم چشم کارا کسی اگر بیا اندازه بزنیم لوله فلزی و هیچ شو که نسایه تو باید همی بیا اوجهی تو نه ها من همینه گم لوله فلزی پیچیه درسته نگاه تو قشنگ چشم کمرت زیاد سرپا هستیم اون روسی وضعیت اینو برای استراحت که تا آقای اپراتور هم کار لسیده ده اصلا ده کامله فقط همین اومونده خدا شد ده کامله بید اصلا چطور مردیم تو در ریحان زنه را بازم یک تلم کمرات تلویزیون درارقات را یا حتما تا یه سال بود یه من ذهنشه پیغمبر نه اصلا که بین نچه میاد تا کولی خواهی میزن نچه اومد اصلا که تو یعنی حالا ما قشنگ نمی حالا تو دوری میشه شاید در رای ندارم تو به چه گم یه ماری یه چی مثلا اومد مثلا بوده اومد از این بعد زیاد حالت جد دوری حالا بعد نه خیلی برنده تا آموزش
یا تایی چه هم راست چه راست تا چه چی هم راست بیان چه شیله زازا که تا آسان خیلی هم طولش تا بخوای زازاشو کنی مثل اون نمیشه نگاه خیلی طول چشه زمان برای این پروسه باید کاری انجام میدیم که ماشین راحت باید جرسقه بیا راحت بشم رو اونم درست کنیم باید رو کاری انجام میدیم همون بود انشالله هم نستان فقط هم امید داشته بود نستان امید باید کاری لحلی کنیم دوباره اکنیم اوبیمه سر جن اینا رو زمان تالا نیدی خانم نه برای تو پارازیتی ها
آه نه سرمو شیشه نهایی چی پیازو آها توی سنگین نیست؟ خیلی بفنده که باید من شمیره یا برش الان باید یه مقداری بروک بیارم بونم دور ایناش که تنپیش نبونده باید یه هم در رای اینه درست ماشینی که او یاره که برزم تانک انشالله بینیم میرو یه چهار تا بروک بیارم میرو قشنگ ماشین
بس واقعا اینم نکنه نه تا این چیز سختی این تموم دست بشه طوری نی آقای اپراتور دفعه قبلی چندتره بردی که این دفعه میشه بردی این دفعه دیگه خیلی خوش مزوی بعد گن یکی اصلا کمونه بگاید من خود طوری نی بتا بیشتر بیارم دست در نکنه اگه یه بار کلا پوستش بکنی ایه چوش تهش هم باشه کنه سخته که من چاوش کنی طوری نی ریم انشاءالله اوکی اون روز یک شنبه پس داری بعد اون روز شنبه شنبه چهارشنبه بعد حالا انشالله خبر خوشی انشالله خبر خوشی ایگو از این آقای گوی خسته و بین نه بین خستگی یه شعریه خیلی قشنگی خانسی بخونم خوب گوش بید رو ایگه رنج و گنج تو جنزت کجا لاستی دیگه چطور الان بونی داستان همه چی گفته بود یکی با چشم و یه پیای برو کار میکن نمیدش کسی برو کار میکن مگو چیست کار که سرمایه جاودانی است کار اگر تا که دهقان دانات شو گفت به فرزندگان چون همی خواست خفت که میراث خود را بدارید دوست که گنجی ز پیشینیان اندروست متوجه بودی یعنی چی؟ میگو این زمینی که من داشتمه این زمینی که من دارم الان یه گنجی منشه ایشا باید بریم بکنینش او گنج داره که گنجی ز پیشینیان ز افراد گذشته منشه پدر مرد بوشو مرد من بوشو توی ایناشو گفت مرد پدر مرد و پوران به امید گنج بوشو مرد پوران یعنی پسران هم به امیدی که گنج پیدا کنن پدر مرد و پوران به امید گنج به کاویدن دشت بردن در رنج رنج اون دشت کلن که نزنی کردن نشد گنج به کاویدن دشت بردن رنج نشد گنج پیدا ولی رنجشان چنان چون پدر گفته شد گنجشان بعد کردنش رنده او هنه کلن چه کردنه یا خب بهتره چی خب همش چنانزنی کردیم بهتره قله بخوریم منش خب قله که کاشتن خیلی ارزش دار بیستی شد یعنی همون گنج بی در واقع حالا ایگام یعنی انسان هیچ وقت و کار این نی بود توجه کار خیلی خوبه کار باعث بود که آدم پیشرفت کنه آدم زندگی سربلند بود موفق بود اینه تو سویا چی؟ اینم موقعی که در سخنام خیلی عاشق شعر بود بگیر کنم افسر همه چی کل شعر یه لیایی مزنی سلامت؟ ممنون خوب جمال چند سال درس هون
خانم را حداقل یه خانم تا دانشگاه هم بدون چند ساله آخه در مثلا ما با همه سیستم وقتی ما دیدیم خب ولی ما هر دونیم چطور مثلا آقا اون ایرو بوده بالاخره ده کامل فرن نوریزی الان سیت توضیح داد یک کمی سیت توضیح داد خیلی خوب داستان قشنگی ما 8 سالان بیش پدرم مرد مرد داشتم خدا بیامرزه خواهم ممنون دست درد بعد از اون تاریخ ما اون موقع کلاس دوم ابتدایی بود خب بعد هیچی به سختی با کمک مادر گناه دار جان بسا او ور ادامه دیم رام تا راهنمایی یادم یه روز که با مادرم رو این بی من همون مدرسه که آقا ظرفیت بود تکمیله ده اصلا نیگریم هیچی نیگریم دانش آموز نیگریم بعد چی چه یعنی پس من دیگه تو دین نمی نه ده اصول راهنمایی نگیم دیگه باب رفتیم یه ها خلاص ریم اصول باب رفتیم شهر ها بعد این لحظه هیچ وقت یادم میره دیدم که مادر من همون دیگه بس اصلا بعد همون بیا دل سو تو بعد گو تو حالا چی سنه یه زوی رحم دار راهنمایی نخوندی زور ردن ها زور ردن نه مثلا نه زور مثلا دونه بگو چه با سختی رفتیم خلاص ما راهنمایی نمود در خوندیم ولی واقعا راهنمایی هم شاید دادیم کلا ریم شوبی ریم دبیرستان دوباره مکافات رسیم خوشم دبیرستان دوباره باید بریم شبان روزی اون رئیس مدرسه که همون بود آقا تو باید حتما برای تجربه کنی دبیر انسانی چون که ظرفیت انسانی تکمیله تو باید برای تجربه هرچی التماس بدم تجربه من یعنی واقعا تی خواست برای انسانی؟ ها واقعا خواهم انسانی اما اوزو اینجا مثلا رشته خودی خب من تعنیبی تجربی با تجربی مثلا من مثلا این پرستاری و این ها الان دکتر و اینی ندید الان ادامهش رو توضیح دادم خلاص ما مجبور شدیم یعنی واقعا خواستم انسانی دیگه باقا حتما یه خیلی مشاوندوزی من چاره‌ای نداشتم چون برای تلفن من شماندوزی درس خوندم باید حتما بیا رشته تجربه بعد ریاضیت هم بعد میگه آقا خوبه و فلان و موفقی بود و فلان گفتم آقا باش گوله حالا دونم برای شاید گولم واقعا شاید گولم بود واقعا این تجربی و بعد امتحان دیم و منتها دانشگاه دولتی یه مشکلاتی پیش من نتونستم قبول کنم خلاصه رام به هر طریقی فوق دیپلم گرفتم حتی دانشگاه آزاد فوق دیپلم خلاص بود دانشگاه فوق دیپلم تجربی گرفتم یه 2 سالم سرباز معلم بیام یه مقدار هم بعضی موقع هم معلم میدم میسنیم آزاد نیستم متوجه بی زیاد هیچ معلومی جو بعضی تا درسی نه مثلا با ما سرباز معلم جایی که نیاز داشته مثلا این معلم رسمی نی حق تدریس معلم رسمی نیست مثلا حق تدریس مثلا بابا تدریس میدن یه پیلیده اینگان حق تدریس یه از روزگار بیان نمیشه بچه پیسی خاصی نه یکی انسان مثلا پدرش به دست بده خیلی سخته مثلا انگاری هیچ حامی ناره انگار هیچه انگار سخته ایسه هم بلای سر بلای ها نه اعتباری کنم کار صحابی کار چند دقیقه چه باقی بس همه شخص شو هم بخواه چون اون روز خیلی خوشی میده رای چی نمون تو راستی چه کن نه میده چند تا سی 2 4 6 8 تا 2 ها 8 آخه مو الان با خان فیلم بردار 5 نفر خب 3 تا هم اضافه داره یکی هم بازن کمیه بازن نگیر 2 اپراتوریال میخوره اپراتوریال میخوره نه 8 راست گشت اما اپراتوریال چه 8 دیگه نه بخوام یه چوبرم سازگاری نارا اصلا نه شوخی کنم چی میداشتی که در دیگه نه چشم باشه اصلا جدی شد ولی نه واقعا هم مثلا ما با وزن چند کنم با نه خیلی الان دیگه صورتی چی شد که تو کنم چه شی کهنه حالا انشالله با دام بزاشم بعد صحبت کنیم صحبتی کنیم چه
هم صحبه کنی هم یعنی چیش داره درست من صحبت کنیم تلاش کنیم چه چیش مرد اینجا که خرکشن که میکنه چیش مرد نه برعکس نمیرو اون روز بعد داغی بود با ما قش جرش با ما قش بچه که